حالا که آسمونه دنیای تازه ای نیست، اون وقت یه جا بشینی محو گذشته باشی. ترسیده باشی از کوچ اوجو ندیده باشی، واسه یه مشت دونه اهلی آدماشی. تو سایه ها بمونی درگیر سایه هاشی، مفهوم زندگی رو از یاد برده باشی. دلت بخواد دوباره از ته دل بخونی، از ترس ریزش اشک غمگین و بی صداشی.